سلام برعکس، حالتون چطوره؟ خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. داستان این ویدیو چیه؟ داستان این ویدیو هم ریاکته. اومدیم ریاکت بریم به اتفاقات سم در مدارس پسرونه، بریم ببینیم تو سال 2026 پسرها داخل مدرسه چی کار انجام میدن. بزن بریم. قبلش لایک و ساب یادتون نره. این ویدیوی اول در مورد جالبه تو همین مرحله کنترل دستی پاسخنامه‌هایی دیده میشه که الان فهمیدم چی میگه. میگه در این مراحل دستی پاسخنامه‌ای دیده میشه. فکر کنم ورقه های کنکورن اینا. انگشت شماره اون در روز کنکور گویا یا حال نداشتن و یا میگه همون کسایی که اومدن کنکور بدن تو روز کنکور مثل که حال نداشتن. یعنی چی؟ سر شوخی داشتن، مثل این داوطلب که فقط یارو این همه اومده یه دونه تست زده. میبینید دیگه، یارو اومده یه دونه تست زده. 100% اینی که یه دونه تست زده یه گیمره، اصلا براش مهم نبوده، یه دونه رو همینجور زده. حالا ای برو بپرس گیم براش چقدر مهمه، ببین چی کار میکنن. یک تست زده، یه دونه. یا این کنکوری که یارو اومده نقاشی کشیده وسط امتحان کنکورش. نگاه کنید، یه قلب کشیده وسطش هم یه اس کشیده. یعنی واقعا این فقط از یه پسر برمیاد این کار. پاسخنامه‌اش نقاشی کرده. این داوطلب یارو هم که دیگه تهش بوده اومده همه رو زده، گزینه‌ها رو پر کرده. این آقا هم به جای مداد با خودکار این پاسخ طبیعیه دیگه. به جای مداد با خودکار پاسخ بدی طبیعیه، چیز خاصی نیست. و این کنکوری که حتی حوصله یک تست زدن هم نداشت. یارو حوصله نداشته یه دونه تست بزنه. نفر آخر کنکور نمیشه نفر آخر کنکور بگه، چون نه میگه چون اینی که سفید داده میتونه نفر آخر کنکور بشه. میگه نه، منفی بزنه. منفی. مثل که از تیک تاک بوده این ویدیو. بزن بریم ویدیوی بعدی. چیه؟ یه صندلیه که داره با هم جابجا میکنن. اینی که دوربین دستشه. میفهمید چی میگه؟ میگه مواظب باشید. میگه بندا پندش. پسره که داره فیلم میگیره میگه بندا پندش، ول کن بابا بندا پندش. دیدی چی شد؟ بذارید یه ثانیه بزنم واقعا. چی شد؟ بچه داد به این پسره. این اومد صندلیو بگیره، صندلی خورد دستش بکنه. آره دستش شکست. شما نگاه کنید دستش شکست. این چیه؟ دوستان پرهام دستشوییه، منم اومدم یه شوخی خرکی باش. دوستش پرهام دستشوییه، اینم اومده یه شوخی خرکی باش بکنم. یزید. بچه میگه دوستم پرهام دستشویی، اومدم یه شوخی خرکی بکنم. رفیقش حالا تو دستشویی ریلکس نشسته، به هیچکی کار نداره، این داره آب میریزه رو سرش. بابا تو دیگه چه یزیدی هستی؟ چه میخندم؟ میگه پرهام لذت ببر. خیلی لذت میبره حتما. میگه گو خوردم. پسره پرهام بود اسمش فکر کنم. میگه گو خوردم. این هم از تیک تاک بوده. مثل که عادی ترین ورزش در مدارس پسرونه. زمین چیه؟ آجور. با آجور دارن چیز میکنن. بزن با آجور دارن. من اینو دیدم. با آجور گرفتن دارن دستشون اینجوری میکنن. داشت یه کیف بردار آجور. حالا خوبه معاون بیاد تو. این صحنه جالبی نیست. جوری که این گرفته میخواد بزنه تو سرش. نه نمیزنه بابا، نمیزنه. دعوا شد. بچه این لحظه ای که دیدید همه هجوم بردن سمت در 100% یه معاونی معلم چیزی اومده. این ویدیو هم از تیک تاک. یعنی ببین واقعا ما به کیا درس میدیم؟ یه معلم، یه کلاس درسه، معلمه داره حرف میزنه. ایشون که بخواب خواب بود. خواب پاشد معلمه بهش گفت بخواب. دمش گرم، چه معلم خوبی.
آقای امجد 2 تا خط کسری مساوی هم بگیر. 2 تا خط کسری. نه کسر بزرگتر. چه مساوی تو بزرگتر؟ آقا کسر تو بزرگتر. چرا پاک میکنی؟ نمیدونه کسریه، منم نمیدونم. امجد کسر تو بزرگ کن. چه آقا کسر بزرگ. چه حرسی میخوره معلمه ها. بعد دانش آموزه ریلکس، اصلا براش مهم نیست. بیا این کسر بزرگ. این میشه بهش کسر میگه بیا بزرگ. این که. بیا حله. سلام. رضایت داری؟ بعد استاد بعد. رضایت رو هم میدی؟ خب قرص این پایین نمیتونم. خب اینم یک. خب چرا 1 گذاشتی؟ تو چون این گفته 1 خب مول. گفته 1 مول. 1 مول خب دیگه. اون 1 مول که برای این نیست. گفته 1 مول اسیتیک اسید. این درس این چرا فکر اونو کنم پاک درسیه، ما سر در نمیاریم زیاد. چه خنده ای میکنن بچه های اون پشت، حالا نمیذارن این تمرکز کنن. راندمان رو تو کی ضرب میکردی؟ راندمانو شهیدی اگه نگی. چه یزیدیه، معلمه میگه شهیدی اگه نگی، چی کارش داری؟ یادش نمیاد. دادا تو کی ضرب کنی؟ امجد من نگفتی تو واکنش دهنده. پیرم میگه کرد پیره، این چیه؟ به قرآن. قیافه پسره رو نگاه کن، مثلا همه تو درس فرو رفتن، معلمه داره فیلم میگیره، این برمیگرده این کار میکنه. من اینجوری بودم. من اینجوری بودم. خب ویدیو بعدی چیه؟ نوشته بدترین اتفاقات چیه؟ نوشته ورزش در مدارس پسرونه. بازم بریم چیه؟ آویزون شده به در. این چیه؟ اوه داره بارفیکس میزنه، بنازم. آفرین. اینه فرق مدارس پسرونه با دخترونه. حالا اگه مدارس دخترونه بود لاک میزدن، مو میکاشتن، نمیدونم البته من که نبودم، ولی آفرین واقعا خیلی خوبه. نمیدونم این ویدیو رو میبینه یا نه، ولی آفرین. این بالاخره خودش یه ورزشه دیگه. ممنونم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. این بود از اتفاقات سم که پسرها در مدارس پسرونه انجام میدادن. ممنونم که از این سبک‌ها خوشتون بیاد. امیدوارم اگر دوست دارید ورژن دخترونه‌ش هم براتون بذاریم حتما بگید، اونم واسهتون میذاریم. نه دیگه ویدیو تموم شد دیگه. کجا بریم دیگه؟ خدا نگهدار تا ویدیوهای دیگر.